سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا یکی از خیابون‌های قدیمی شهر شیراز هست که اسمش خیابون طالقانی هست. آخر این خیابون به آثارهای باستانی شیراز که مربوط به دوره زندیه هستن برخورد میکنیم، مثل حمام وکیل، بازار وکیل و ارگ کریم خان که تمامی اینها رو میتونید توی کانال ویدیوهاشو ببینید. Ja, men modell bakåt, inte روسری نمیخواستی بگی؟ روسری من نمیدونم. بری سر به بیابون میذارم، هرچی گل شمایل رو